هیچ میدونستی قبل از اینکه به دنیا بیای خودت انتخاب کردی که کی و کجا به دنیا بیای؟ حتی این رو انتخاب کردی که پدر و مادرت کی باشن، اسمت چی باشه و با چه کسانی در ارتباط باشی. قبل از اینکه شروع کنیم ازتون میخوام که حتما دکمه لایک رو بزنید تا این ویدیو برای افراد بیشتری پیشنهاد داده بشه. عالم زر، عالم الست، روز الست یا عالم قالوبلا یکی از جهانهای آفرینشه که خداوند قبل از پیدایش انسان اون رو خلق کرده. جالبه بدونید که توی قرآن به این عالم اشاره شده. پیدایش این عالم مربوط به دوران پیش از خلقت آدم یا همزمان با خلقت اونه. حالا چرا بهش میگن عالم زر؟ در حقیقت همه ما انسان‌ها در اون عالم به صورت ذرات بودیم، یعنی من شایان باقرزاده توی اون عالم یک پارچه یک انسان نبودم. اونجا به ذرات زیادی تقسیم شده بودم و هر ذره از من تصمیم میگیره که با ذره دیگه ترکیب بشه، در نهایت یک انسان به نام شایان باقرزاده توی این عالم متولد بشه. تمام انسان‌هایی هم که قرار بوده تا روز قیامت به دنیا بیان توی این عالم حضور داشتن. در عالم زر انسان‌ها پیمان می‌بندن، پیمان توحید، ربوبیت خداوند، ولایت اوصیا و همچنین نبوت پیامبران رو ما پذیرفتیم که در قبالشون مسئولیت داشته باشیم. اصلاً یکی از اسامی این عالم عالم قالوبلاست که بر نص صحیح قرآن این اسم روش گذاشته شده، یعنی عالمی که همه با هم بله گفتند. عقیده عده‌ای بر اینه که خود عالم زر یک عالم جداگونه و مجزا از اون عوالم چهارگانه هستش که قبل از به وجود اومدن این عالم زر به اصطلاح خلق شده بوده. اما عده زیادی هم هستن که بر این قائلن که عالم زر در حقیقت همون عالم ملکوته، یعنی عالمی که بعد از عالم ناسوت وجود داره. اگر بخوام خیلی راحت در رابطه با عالم ملکوت براتون توضیح بدم، باید بگم که این عالم عقل با امکان تصور اجسام و اشکال. برای مثال باید بگم که در اون عالم ما میتونیم حتی شکل دست خودمون رو به همون صورتی که در عالم ناسوت، عالم قبلی، عالمی که قبل از مرگ در اون زندگی میکردیم، یعنی همینجا میتونیم به همون صورت ببینیم. خیلی ها نسبت به عالم زر این ایراد رو میگیرن که چطور اون تصمیمی که من گرفتم نسبت به تصمیمی که دیگری گرفته با همدیگه انطباق داره. مثلا من انتخاب کردم فلانی رفیق من باشه، اون چجوری انتخاب کردی که من رفیقش باشم؟ شاید اصلا اون دوست نداشته باشه که من مثلا باش ارتباط داشته باشم یا چیزی شبیه به این. ببینید در حال حاضر در همین دنیایی که ما داریم زندگی میکنیم، تصمیمات ما نسبت به تصمیمات دیگران اثر داره. امکان داره فلانی یک تصمیمی گرفته باشه و نسبت به اون تصمیم میخواد اقدام کنه و اون تصمیم خودش رو عملی کنه، اما تصمیمی که من گرفتم نسبت به اون باعث میشه که اون نسبت به تصمیم خودش خودداری کنه. مثلا رفیقم میگه که امروز میخوام برم بیرون، من بهش میگم که من تصمیم گرفتم بیرون نرم، احساس میکنم که امروز هوا سرده و اگر برم بیرون سرما میخورم. اون ناگهان تصمیم خودش برمیگرده، تصمیم من روی تصمیم اون اثر گذاشته. این حالت رقیق شده ی عالم ذره. تصمیماتی که ما میذاریم به صورت موجی شکل میاد روی تصمیمات دیگران اثر میذاره. مثل تقریبا میشه گفت اثر پروانه‌ای، اثری موجی شکل که میگن اگر یک پروانه در مثلا سواحل ژاپن بیاد بال بزنه، امکان داره توی سواحل مکزیک بال اون پروانه بادش طوفان ایجاد کنه. اثر پروانه‌ای. ولی خب در عالم زر این اتفاق به صورت فشرده و غلیظ اتفاق میفته. اصلا عالم ملکوت هم عالم غلظت، دقیقاً مثل خوابیدن. عالم خواب عالم غلیظیه. خنده هایی که داخل خواب میکنیم خنده های هیستریکه و ادامه داره، شدت داره و ما وقتی توی خواب مثلا میترسیم این شدت ترس خیلی زیاد میشه، یا وقتی میخوایم بدویم
نمیایم 1 کیلومتر بدویم یا میایم یک شهر رو میدویم یا اصلا میتونیم پرواز کنیم. خیلی عالم غلیظیه. عالم زر یا همون عالم ملکوت عالم غلظت، عالم غلیظیه. برای همین کارکردش نسبت به عالمی که ما داریم توی زندگی میکنیم متفاوته. بنابراین نباید هیچ وقت با عقل زمینی یا عقل معاش نسبت به کارکرد عالم زر، عالم ملکوت، عالم جبروت و لاهوت نگاه کنیم. اینطوری ما دچار اشتباه میشیم، چون ما با قوانین فیزیک میایم نسبت به این عوالم جبهه‌گیری میکنیم و میگیم که همچین چیزی خب قرار نیست اتفاق بیفته، بی‌معنی، درست نیست، دلیل نداره. ولی خب یه خورده اگر منصف باشیم و بهش نگاه کنیم میبینیم که همین علم خودش رو نقض کرده. فیزیک کلاسیک با فیزیک کوانتوم توی تضاده. تمام معادلاتی که توی فیزیک کلاسیک به ثبت رسیده بودن هیچ کدوم توی فیزیک کوانتوم به کار نمیان. اصلا دنیاییه که توی اوج بی‌نظمی و هرج و مرج خودش کاملا منظمه. پس همین جایی که داریم توی زندگی میکنیم نسبت به معادلاتی که قبلا کشف شده در حال حاضر ما خودمون نمیدونیم که با خودمون چندیم و ما خودمون رو نقص کردیم بارها. پس نباید با این سطح علم بیایم نسبت به یک عالم دیگه که برای افرادی ثابت شده. ما خودمون مصاحبه داشتیم با افرادی که تجربه کردن این عوالم رو، تجربه کردن، رفتن و برگشتن و خاطره دارن ازش تعریف میکنن. بیایم و نسبت به این افراد موضوع گیری کنیم و بگیم که نه، همچین چیزی درست نیستش و به نظر من این یه مقدار کاش بهش بهتر فکر بشه. برای بعضی هم سواله چرا ما عالم زر رو به خاطر نمیاریم. خب منطقیه ما این رو به خاطر نیاریم. اگر شما این دنیا رو یک امتحان در نظر بگیرید، به خاطر آوردن عالم زر غیر منطقیه. چرا تجربه گران نزدیک به مرگ در رابطه با این عالم هیچ خبری ندادن و هیچ اطلاعی ازش نداشتن؟ خب باید بگم که این اشتباهه. تجربه گران نزدیک به مرگی بودن که از عالم زر خبر دادن. به عنوان مثال تجربه گر فصل دوم برنامه زندگی پس از زندگی آقای بهروز عظیمی که مهمان برنامه ما هم بودن، ولی خب ما به دلایلی مجبور شدیم ویدیو ایشون رو از صفحه خودمون پاک کنیم، از عالم زر خبر دادن. میشه گفت تقریباً 30% تجربه گران نزدیک به مرگ از عالم زر خبر میدن. به عنوان مثال من خودم با تجربه گری به صورت خصوصی صحبت کرده بودم و ایشون از عالم زر اطلاع داشتن. ایشون گفتن که در اون عالم همه ما به هم متصل بودیم و انگار دست‌های همدیگر رو گرفته بودیم. البته ایشون گفتن که من میگم دست‌های همدیگر رو گرفته بودیم به این عنوان نیستش که همه ما به صورت واقعی دست‌های همدیگر رو گرفته بودیم. ایشون طوری گفتن به من که من متوجه موضوع بشم. به نظر شخصی خودم خداوند برای افرادی که نسبت به دنیا آمدن خودشون ناشکری میکنن این کار رو کرد تا حجت رو برای همه تموم کنه. و اما 2 خبر خوب. مستندی که به شما قولش رو داده بودم در مراحل تدوین و تا 2 هفته آینده آماده پخش میشه. این مستند یک ویدیو 1.5 ساعت هستش و من سعی میکنم در 1 پارت تقدیم حضورتون کنم. این ویدیو بسیار زیباییه و ازتون میخوام که حتما حمایتش کنید و با لایک و سابسکرایب و کامنت کاری کنید که این ویدیو بیشتر به افراد پیشنهاد داده بشه. و یک خبر دیگه در رابطه با این که ما با یک خانم دکتر افغانستانی که ساکن آمریکا هستن صحبت کردیم. ایشون 2 تجربه نزدیک به مرگ دارن و از اینجا که خودشون دکتر هستن، پزشک هستن، این تجربه به لحاظ علمی ارزش بسیار زیادی داره. یک نکته دیگه هم هستش که برای اولین بار ما به یک پدیده‌ای رسیدیم در تجارب نزدیک به مرگ که قبل از این ویدیو من جایی ندیدم تجربه گری و همینطور پژوهشگری بهش پرداخته باشه. یک پدیده شگرف در تجارب نزدیک به مرگ که هیچ کس تا الان بهش نپرداخته. بهتون پیشنهاد میکنم که ویدیو جمعه 25 آبان ماه ساعت 9 صبح رو به هیچ عنوان از دست ندید.
اگه به تجربه نزدیکی به مرگ علاقمند هستید، بهتون پیشنهاد میکنم که این دو تا پلیلیست رو که اینجا براتون قرار دادم حتما ببینید. تا انتشار یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.